سلام رفقای گل آسان تاریخ. خوش اومدید به یه سفر هیجان انگیز دیگه. امروز میخوایم بریم سراغ زندگی زنانی که شاید اسمشون به اندازه کوروش و داریوش بزرگ تو تاریخ پر رنگ نباشه، اما نقش و نفوذشون دست کمی از پادشاهان و جنگجویان نداشته. شاه دخترها و ملکه های ایران باستان. وقتی اسم ایران باستان میاد معمولا یاد کوروش بزرگ، داریوش اول، خشایارشا و لشکرکشی هاشون میافتیم. پادشاهانی که امپراتوری وسیع رو از مصر تا هند ساختند. اما پشت سر این مردان قدرتمند زنانی بودند، شاه دخترها، ملکه ها و زنان اشرافزاده که تو سیاست، فرهنگ و زندگی خانوادگی نقشای کلیدی رو ایفا می‌کردند. توی این قسمت می‌خوایم ببینیم این زنان چه کسانی بودند، چه مسئولیت‌هایی داشتند و چطور به شیوه‌های پیدا و پنهان بر امپراتوری بزرگ ایران تأثیر گذاشتند. آماده اید از میراث پرقدرت زنان دربار هخامنشی پرده برداری؟ بزن بریم. شکوه امپراتوری پارس. امپراتوری هخامنشی یکی از بزرگترین و متنوع‌ترین تمدن‌های دنیای باستان بود. این امپراتوری که توسط کوروش کبیر در اواسط قرن ششم پیش از میلاد تأسیس شد، از رود نیل در مصر تا رود سند در جنوب آسیا گسترده بود. این وسعت به معنای وجود اقوام، زبانها و ادیان مختلفی بود که نیازمند سیستم حکومتی انعطاف‌پذیر و فراگیر بود. پادشاهان هخامنشی به دلیل سیاست‌های مدارا و احترام به آداب و رسوم محلی شهرت داشتند. توی این محیط متنوع، زنان خاندان سلطنتی نقش‌های پیچیده‌ای داشتند. اونا باید بین سنت‌های ایرانی و آداب و رسوم اقوام مختلف تعادل برقرار می‌کردند. برخلاف بسیاری از جوامع باستانی، زنان دربار هخامنشی میتونستند مالک زمین باشند، املاک را مدیریت کنند و نفوذ سیاسی داشته باشند، به خصوص تو دربار و شبکه‌های خانوادگی. ساختار این خانواده‌های سلطنتی چگونه بود؟ خاندان سلطنتی هخامنشی بزرگ در واقع خیلی پیچیده بودش. پادشاهان معمولاً چند همسر و فرزندان زیادی داشتند. این موضوع نشون دهنده نیاز امپراتوری به تأمین اتحادها و تقویت ادعاها برای رسیدن به تخت سلطنت بود. می‌دونید که تو زمان قدیم در واقع می‌خواستن اگه صلحی با منطقه برقرار بشه، به قولی دختر میدادن و پسر میدادن و این ازدواج باعث میشد که پیوندها قوی بشه. ازدواج‌ها اغلب ابزاری سیاسی برای پیوند دادن خانواده‌های قدرتمند و مناطق مختلف به پادشاه. توی این در واقع همسران و فرزندان، برخی از زنان به خاطر تبار، هوش یا مهارت سیاسیشون برجسته می‌شدن. به قول معروف تلاش می‌کردن خودشون از سایر زنا جدا می‌کردن. این ملکه‌ها و شاهدخترها مسئولیت‌های فراتر از نقش‌های خانوادگی داشتن. اونا املاک سلطنتی رو اداره می‌کردن. بر خادمان و مقامات نظارت داشتن و تو مراسم‌های مذهبی و مشارکت سیاسی حتی شرکت می‌کردن. با اینکه بخش زیادی از قدرت اونا پشت دیوارهای کاخ و از طریق روابط خانگی و خانوادگی در واقع اعمال میشد، اما نفوذشون برای حکمرانی و ثبات امپراتوری حیاتی بود. دربار هخامنشی یه محیط سیاسی پیچیده بود و زنان دربار نقش مهمی رو در اون ایفا میکردن. آتوسا، دختر کوروش کبیر، یکی از مشهورترین زنان تاریخ ایران. آتوسا دختر کوروش بزرگ بنیانگذار امپراتوری بود. آتوسا به خانواده سلطنتی تعلق داشت که از اعتبار فوق‌العاده‌ای برخوردار بود. بعدها با داریوش اول، یکی از قدرتمندترین پادشاهان ایران که امپراتوری رو گسترش داد و تقویت کرد، ازدواج کرد. آتوسا فقط یک شاه دخت و ملکه از طریق تولد ازدواج نبود. شواهد تاریخی نشون میده که اون عمیقاً در سیاست دربار و مدیریت املاک دست داشت. موقعیت محترمش از تبار مستقیمش با کوروش نشأت می‌گرفت و اون را به نمادی از تداوم و مشروعیت برای سلسله حاکم تبدیل می‌کرد. باور بر اینه که آتوسا زندگی طولانی داشته و حتی در دوران حکومت پسرش خشایارشای اول بر سیاست ایران تأثیرگذار بوده. ازدواج‌های سیاسی و شبکه خاندان سلطنتی. ازدواج تو خاندان سلطنتی هخامنشی فراتر از یه پیوند شخصی بود، یه استراتژی سیاسی بود. پادشاهانی مثل داریوش اول با زنان متعددی از خانواده خودشون، از جمله خواهران و دختران اشراف قدرتمند، ازدواج می‌کردند تا روابط سلسله‌ای رو تقویت کنن و وفاداری رو تضمین. این زنان سلطنتی اصلاً منفعل نبودند. ملکه‌هایی مثل آرتیستون، هارمیس در زندگی دربار فعال بودند.
املاک رو مدیریت می‌کردن و بر سیاست تأثیر می‌گذاشتن. زنان دیگری مثل پریزاتیس همسر داریوش دوم نقش‌های آشکارتر توی دسیسه‌های کاخ و مبارزات قدرت ایفا می‌کردن و از هوش و شبکه‌های خودشون برای حفظ نفوذشون استفاده می‌کردن، چیزی که طبعا تو فیلم‌های حالا مشابهش هم قطعاً دیدی. ملکه‌های ایرانی فقط همسر و مادر نبودن، اونا اغلب قدرت سیاسی داشتن. گاهی اوقات به عنوان نایب السلطنه حکومت می‌کردن، یعنی جانشین در واقع ولیعهد. وقتی پادشاهان خیلی جوان بودن یا در جنگ به سر می‌بردن، نقش یه ملکه به عنوان نایب السلطنه حیاتی بود. نایب السلطنه یعنی در واقع یه جور مثل معاون اول اینجاها هم کاربرد داشته. اون امپراتوری رو اداره می‌کرد، تصمیمات مهم می‌گرفت و امور دربار رو تا زمانی که پادشاه میتونست قدرت رو به دست بگیره مدیریت می‌کرد. این موقعیت نیازمند هوش و زیرکی سیاسی و مهارت‌های رهبری قوی بود. یعنی از اون مدل زنهایی نبودن که مثلا تو پستو بوده باشن یا تو پستو نگرشون داشته باشن و اگه این کار در واقع کرده بودن هیچ موقع توانایی چنین مدیریتی رو قطعا نداشتن و هیچ کس اون وقت ازشون حرف شنوی نداشتش. اگرچه حکومت مستقیم در واقع که تاثیرگذاری داشته باشن تو تاریخ ایران تعدادشون خیلی کم بوده، ولی اینجوری نبوده که اصلا نبوده باشه. واقعا با امپراتوری ایران با سایر جوامع اطرافش بسیار متفاوت بوده. مثال گاه به گاهش به وجود می اومد و جامعه ایران میتونست اقتدار این زنان رو در مواقع لزوم ببینه و البته بپذیره، یعنی قابل پذیرش برای مردم هم بود. ملکه ها همچنین به عنوان واسطه‌ای بین پادشاه و جناح‌های مختلف توی درون امپراتوری عمل می‌کردن و به حفظ ثبات و وحدت کمک می‌کردن. یه داخل پرانتز من بگم، مثل همون نقشی که تو دوران معاصر مثلا شهبانو داشتش و یک جور انگار سفیری بودش بین مردم و دربار که نامه‌ها آگاهی و متن‌هایی رو به خود پادشاه می‌رسوندن. نفوذ اونا تو دیپلماسی هم گسترش می‌یافت، جایی که ازدواج‌ها و اتحادهایی که توسط ملکه‌ها شکل می‌گرفت صلح و وفاداری رو تو سراسر امپراتوری وسیع ایران در واقع تضمین می‌کرد. زندگی برای زنان دربار هخامنشی پر از مسئولیتی فراتر از حوزه سیاسی بود. اونا در کاخ‌های با شکوهی پر از هنر و تجمل زندگی می‌کردند، در احاطه خدم و حشم بودند. مدیریت خانه‌های بزرگ و سازماندهی مراسم از جمله وظایف روزانه اونا بودش. مشارکت مذهبی هم بسیار مهم بود. بسیاری از زنان دربار به عنوان کاهنه یا حامی جشنواره‌های مذهبی خدمت می‌کردند و اون رو به زندگی معنوی ایران گره می‌زدند. نقش اونا در آیین‌های مذهبی مشروعیت الهی خاندان سلطنتی رو تقویت می‌کرد. همیشه این مذهب نقش مشروعیت دادن به حکومت رو داشته. علاوه بر این زنان دربار حامی هنر، مد و معماری هم بودن. سلیقه اونا بر فرهنگ دربار از جواهرات و سبک لباس تا طراحی کاخ‌ها و باغ‌ها تأثیر می‌گذاشت. حالا یه نیمرخ دیگر از زنان برجسته هخامنشی. غیر از آتوسا، چندین زن دربار دیگری هم اثری ماندگار بر تاریخ ایران گذاشتند. پریزاتیس همسر داریوش دوم به خاطر نفوذ سیاسی و دخالتش در دسیسه‌های کاخ معروف بود. اون به طرز ماهرانه‌ای در سیاست دربار حرکت می‌کرد و یکی از شخصیت‌های کلیدی در مبارزات جانشینی بود و خطرات و قدرتی رو که در اختیار زن دربار بود نشون میداد. آرتیسون یکی از همسران داریوش اول و احتمالاً دختر او بسیار مورد احترام و با نفوذ بود. اون املاک رو مدیریت میکرد و در حمایت از حکومت پادشاه نقش داشت. یه جور ملاک بوده. آمستریس همسر خشایارشای اول ملکه قدرتمند دیگری بود که به خاطر دخالتش در امور دربار و مراسم مذهبی شناخته میشد. این خیلی سیاستمدار بود. برخی از روایات تاریخی او را به عنوان یک بازیگر سیاسی قدرتمند با نقشی مهم در شکل‌گیری تصمیمات سلطنتی به تصویر می‌کشند. این زنان تنوع نقش‌ها و شخصیت‌ها را تو بین ملکه‌های ایرانی از حامیان خیرخواه تا بازیگران سیاسی زیرک به نمایش می‌گذارند. اگه ما داریم اینجا کم میگیم و فقط داریم به نام‌ها اشاره می‌کنیم، به دلیل اینکه حتی توی منابع خارجی هم بسیار در واقع از این زنها کم هستش و متاسفانه مقدار زیادی از این منابع از بین رفتن. ولی اینا رو شما فکر کنین که سر قله بوده، نه اینکه تنها اینها در واقع سه نمونه بودن و تمام شده. اینا مشت خرواره بودن. زنان دربار تأثیر عمیقی بر زندگی و فرهنگ و هنر این امپراتوری بزرگ ایران داشتن. حمایت اونها شامل سفارش آثار هنری،
مجسمه‌ها و پروژه‌های معماری میشد که نمادی از قدرت و اعتبار امپراتوری بود. میگه که کاخهای به هر حال دوران هخامنشی اون باقی مانده‌اش هم که مونده بسیار چقدر شکوه و عظمت داره. کاخها، باغ‌ها، اماکن مذهبی اغلب نشانه‌های سلیقه و نفوذ ملکه‌ها رو تو خودشون داشتن. این مشارکت‌های فرهنگی به تقویت ایدئولوژی امپراتوری و جایگاه الهی خاندان سلطنتی کمک می‌کرد. زندگی تو دربار سلطنتی هخامنشی به خصوص برای زنان خاندان سلطنتی اصلاً امن یا ساده نبود. با وجود موقعیت بالای اونا، ملکه‌ها و شاه دخترها با تهدیدات مداوم از جانب رقابت‌های سیاسی، در واقع دسیسه‌ها و درگیری‌های جناحی روبرو بودند. مبارزه برای قدرت در درون کاخ شدید بود. زنان باید به دقت در دنیایی پر از سوءظن و رقابت حرکت می‌کردند، جایی که اتحادها میتونست به سرعت تغییر کنه و دشمنان میتونستن از جای غیر منتظره ظاهر بشن و یه جوری ضربشون رو بزنن. سوابق تاریخی به چندین مورد از ملکه‌ها و شاه دخترها اشاره میکنه که به دلیل دسیسه‌های کاخ متهم به توطئه، زندانی یا حتی اعدام شدن. حفظ نفوذ و بقا نه تنها به هوش بلکه به شبکه‌های قوی و توانایی مذاکره در دینامیک پیچیده دربار هم نیاز داشتش. یکی از مثال‌های معروف داستان پریزاتیس همسر داریوش دومه که دخالتش در دسیسه‌های کاخ به خوبی مستند شده. اون به خاطر استراتژی‌های زیرکانه و بیرحمانه‌اش برای تثبیت موقعیت خانواده‌اش از جمله مهندسی سقوط رقبای سیاسی شناخته میشه. به طور مشابه آمستریس همسر خشایارشاه اول گاهی اوقات به عنوان شخصیتی قدرتمند اما ترسناک که در مجازات‌های سخت و دسیسه‌های سیاسی دستاره به تصویر کشیده میشه. این داستان‌ها اگرچه گاهی اوقات اغراق‌آمیزن اما منعکس کننده محیط خطرناکن که زنان دربار مجبور به تحمل اون بودن. این داستان‌ها نشون میدن که ملکه‌های ایرانی ناظران منفعل نبودن، یعنی داستان جنگی بوده، بلکه شرکت کننده‌های فعال تو مبارزات قدرت امپراتوری بودن، اغلب با خطرات خیلی بزرگ. مشارکت‌های زنان دربار هخامنشی فراتر از نفوذ سیاسی و فرهنگی مستقیم اونا بود. نقشای اونا به ما کمک میکنه تا پیچیدگی‌های جامعه ایران باستان رو درک کنیم، جایی که قدرت تنها در دست پادشاهان نبود، این خیلی مهمه، بلکه در شبکه گسترده‌تر شامل زنان هم که میشد بود. به اشتراک در واقع قدرت یک جورایی اینجور نبودش که زنان نیمی از جامعه هستن مثل جوامع دیگه در واقع کنار بوده باشن، حتی اگر در کاخ هم محدود بودن شبکه سازیشون رو داشتن و این واقعا نمونه بوده. شناخت این زنان دیدگاه‌های منسوخ تاریخ رو به چالش میکشه، دیدگاهی که تاریخ رو فقط یک حوزه مردونه میدونه. این حداقل تو ایران به این شکل نبوده و زنان نقش اساسی داشتن. حالا میخوام کلام آخر رو بگم بهتون. از اینکه تو این کاوش جذاب به زندگی شاه دخترها و ملکه‌های ایرانی با ما همراه بودید سپاسگزارم. اگه از این سفر لذت بردید لطفاً این ویدیو رو لایک کنید. به اشتراک بذارید. برای داستان‌های جذابم از گذشته براتون روایت میکنیم تا دوران معاصر که حتما توی کانال بچرخید هست. کانال آسان تاریخ رو لطف کنید، سابسکرایب کنید، نظرات و پیشنهادات خودتون رو بنویسید، چه در مورد این ویدیو چه در مورد شخصیت‌های تاریخی دیگه. خوب و بد فرقی نمی‌کنه، نظرتون محترمه، البته با رعایت ادب. تا قسمت‌های بعدی که سری بزنیم به ایران یا تاریخ جهان. بدرود.